سبز دلاوری، سلحشوری، مردانگی. این واژه سبز برای موسوی و طرفدارانش واقعا خنده‌داره. آدمکش که نمیتونه مرد سبز باشه. سبزی که در درون ایران جنبش سبز نامیده میشه، سبز براندازه و بیشمار هم هستن. سبزی که در درون ایران جنبش نام گرفته، جنبش سبز سرنگونی خواه و براندازه و برای براندازی رژیم میاد. برای همین تظاهراتی که در چند مرحله مختلف در ایران انجام گرفت، اومد موسوی و کروبی و خاتمی، رفسنجانی، هراسان، ساختار شکنی نکنید، نگید استقلال، آزادی، حکومت ایرانی، نگید مرگ بر ولایت فقیه. مرد سبز کوروشه، بزرگه. این 27 رو از دست ندید. مطمئنم تا همین یکی دو سه روز آینده تمام خواهد شد. با ما تماس بگیرید. با دقت به این مطلب گوش کنید. همه بلاهایی که یک شخصیت نادان، بیکس و کار، لات، چاقوکش، آدمی که بیش از 1000 تیر خلاص در مغز سلحشوران ایران زمین شلیک کرده، یک شکنجهگر، یک بازجو، یک حرامزاده که امروز ریاست جمهوری رو واژش رو یدک میکشه، چه بلاهایی میتونه بر سر اقتصاد یک کشور بیاره؟ سوالی از شما دارم. میتونید کلکولیت کنید، محاسبه کنید که اگر یک نفر 200 سال عمر بکنه و هر ماه 10 میلیون تومان خرج بکنه، در طی 200 سال چقدر خرج میکنه؟ کارتون رو ساده میکنم. حدود 24 میلیارد تومان. 200 سال عمر بکنه، ماهی 10 میلیون تومان خرج بکنه، کل پولی که خرج میکنه 24 میلیارد تومنه. آیا تا به امروز میدانستید، میخوام بگم این رژیم نوکر و دست پرورده و دست نشانده قدرت های استعماری و استثماری است و سعید سکویی 2 ساله هر روز در برنامه ها چند بار میگه رژیم دست نشانده و اشغالگر؟ با این مطلب، با این تحلیل دیگه یک ثانیه در اشترنگ نخواهید کرد. آیا میدانید محمود احمدی نژاد 340 هزار میلیارد تومان، 340 هزار میلیارد تومان از درآمدهای نفتی ما رو برباد داده؟ اون وقت مردم ما کلیه میفروشن، اون وقت مردم ما خون میفروشن، اون وقت مردم ما ناموس میفروشن، اون وقت بچه های ما تو خیابون ها، بچه های 6، 7، 8، 9 ساله در آجرپزی ها، کوره پزی های آجرپزی و نمیدونم خیابون ها فال و گل و نمیدونم آدامس و این حرفا بفروشن، شبام توسط صاحبان کار مورد تجاوز قرار بگیرن، دخترانمون برای شهریه دانشگاهشون یواشکی برن تن فروشی کنن، یا یک زن برای مخارج بچهش دست به تن فروشی بزنه. میدانستید احمدی نژاد 340 هزار میلیارد تومان از درآمدهای نفتی ما رو برباد داده؟ طبق گزارش بانک مرکزی خود رژیم دست نشانده و اشغالگر و وزارت نفت، روزنامه سرمایه در تاریخ 12/17/87 و 3/6/88 این گزارش رو داده که در زمان احمدی نژاد نزدیک به 340 هزار میلیارد تومان پول گم شده. آیا میدانید در طول تاریخ چند هزار ساله ایران، اگر 4000 سالش رو بیایم در نظر بگیریم، هیچ وقت هیچ زمان این ثروت در ایران به وجود نیامده بوده؟
آیا می دانید که در جنگ 8 ساله تحمیلی خمینی به ملت ایران و ابرقدرت های استعماری و استثماری برای حفظ رژیم اسلامی سالانه به طور متوسط 125 میلیارد دلار خسارت به کشور ما وارد شد؟ 125 میلیارد دلار رو ضرب در 8 بکنید، یک چیزی نزدیک به 1 تریلیون دلار خسارت به ما خورد. خب باید شاه رو می بردند. شاهی که 3-4-5 سال قبل از اون گفت قراردادهای نفت رو در 79 امضا نخواهم کرد، تمدید نخواهم کرد و با تورم جهانی قیمت نفت رو خواهیم فروخت. باید این کرخرها، این ابلهها، این دکانداران دین، این کثیف در این قشر اجتماع رو می آوردن تا این گونه کمر یک کشور متمدن و یک مردمان نجیب رو بشکنند. در طول 8 سال جنگ تحمیلی سالانه به طور متوسط 125 میلیارد دلار خسارت به کشور ما وارد شد، اما عملکرد احمدی نژاد و باند مافیایی او، یعنی سپاه و ولایت فقیه و تمام حکومت اسلامی، این یه موقع فکر نکنید احمدی نژاد با رفسنجانی، با موسوی، با کروبی، با اصلاح طلب و اینها متفاوتن. همشون دستشون توی یک کاسه است. دستور بود که احمدی نژاد باید 8 سال بیاید و غارت را به معنای واقعی کلمه و این کشور را به منتها علیه فقر و نابودی برسونه. عملکرد احمدی نژاد باعث شد سالانه 188 میلیارد دلار خسارت به کشور زده بشه، یعنی یه چیزی نزدیک به 700-800 میلیارد دلار ضرر در طول 5 سال و چند ماه گذشته. جدول متن ثروت‌های ملی برباد رفته رو خدمتون الان عرض می‌کنم دقیق، که بدانید چه بلایی داره بر سر کشور ما میاد و این همه مزدور، این همه خائن، این همه خودفروخته، این همه فاحشه سیاسی، 40 تلویزیونی که آنتناشو پولش رو تلویزیون حکومت اسلامی داره میده، قلم به مزدان، شخصیت‌های منفرد سیاسی خائن به معنای واقعی کلمه، یا نوکر رژیم یا نوکر اربابانش، 31 سال سناریو پروژه، 31 سال نمیدونم کنفرانس‌های تلفنی، احزاب 4 نفری 5 نفری، 31 سال مصاحبه های همه رو هم بذاری یکیه و هیچ. باید ما به این بدبختی میافتادیم؟ 5 میلیون ایرانی در خارج از کشور، یک جو همت، یک جو غیرت، یک جو شرف، یک جو ناموس نداشتن در طول 10 ماه گذشته دست خسته خون آلود هموطنانشون رو در این رستاخیز ملی بگیرند؟ آیا می دانستید، آیا می دانید خسارت دولت احمدی نژاد و مافیای بیت رهبری، سپاه و حکومت اسلامی، وقتی میگم خسارت احمدی نژاد توهم ایجاد نکنه رفسنجانی بهتر بود یا خاتمی بهتر بودا، این بی پدر و مادرها، همه فاحشه زاده، همه دوز، همه بی پدر و مادر، همه نوکران استعمار و استثمار جهانی برای نابودی کشور ما هستن. خسارت دولت مافیایی احمدی نژاد در اقتصاد حدود 75% جنگ 8 ساله با صدام بوده و خسارت های اجتماعی، علمی، معنوی، فرهنگی، سیاسی اون شاید 100-150-200 سال دیگه بشه دقیق محاسبش کرد که چه ضربه دهشتناکی اینها به ما زدن. یعنی بعد از سرنگونی رژیم اسلامی 100 سال طول میکشه تا ما بفهمیم جنایات اینها رو، غارت منابع ملیمون رو، طبیعیمون رو، دزدی های اینها رو، فساد اینها رو، جنایات اینها رو، کشت و کشتار اینها رو، یعنی شنیترین، وحشیانه ترین جنایاتی که در طول تاریخ بشری اتفاق افتاده در این 31 سال گذشته بوده. خمینی از نظر جنایتی که رژیمش در طول 31 سال گذشته کرد، استالین، هیتلر، موسولینی رو روسیاهشون، روسفیدشون کرد.
جنساید و هولوکاستی که در کشور ما در طول 31 سال گذشته اتفاق افتاده وصف ناپذیر. اون وقت میگن چرا سکویی داد میزنه؟ چرا سکویی مثلا میگه موسوی پوفیوز؟ آقا چقدر توهین میکنه، آقا این فاشیسته، آقا این مثل نازیستا میمونه، این مثل کی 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 میمونه، آقا بردن خوردن نابودمون کردن، آوارمون کردن، بیچارمون کردن، ذلیلمون کردن، 70 میلیون مردممون رو به خاک سیاه نشوندن. میخواین من فریاد نزنم خون اینطوری تو سر و صورتم پخش نشه، اینطور صورت هم قرمز